سلام، من محبتی هستم، دانشجوی جامعه شناسی دانشگاه شیراز. امیدوارم که در این ایام صبرسوز و طاقت فرسا در کنار خانواده‌تون شاد و سلامت باشید. من به دنبال این هستم که روستای آلمان رو از ابعاد مختلفی از جمله ساختار جمعیتی، ساختار اجتماعی، بخش کشاورزی این روستا، فرهنگ و آداب و رسوم، ظواهر زندگی این مردم روستا و همینطور وضعیت بهداشتی و آموزشی رو از طریق مصاحبه‌ها و گفتگوهایی رو که انجام دادم برای شما دوستان عزیز ارائه خواهم داد و همینطور در ادامه این مستند مسیرهای کلی و منظره‌هایی رو از این روستا به نمایش خواهم گذاشت و مشکلات مردم روستا رو از دید خودشون و همینطور برنامه‌های پیشنهادی که با توجه به نیازهای اساسی این روستا هستش رو ارائه خواهم داد. روستای آلمان به صورت جلگه‌ای هستش و نوع اقلیم اون معتدل و مرطوبه و مخاطرات طبیعی رو به همراه داشته که میتونیم اشاره کنیم به زلزله، سیل و همینطور خشکسالی به خصوص در فصول گرم سال. و منبع تامین آب این روستا از طریق رودخانه‌ای که در این روستا واقع شده و همینطور چاهایی که از سوی خود مردم روستا ساخته میشه. فاصله این روستا با نزدیکترین دهستان که پیربازار نام داره 6 کیلومتر هستش و همینطور با نزدیکترین شهر که رشت نام داره 1 کیلومتر فاصله داره و راه دسترسی به این روستا از طریق آسفالت هستش. روستا دو حالت هست که ما شنیدیم. روستا بیش از 900 سال قدمتشه. یه سری میگن اسم اولیش آلما به عربی، مسیر رودخانه، مسیر آب، که بعد به مرور زمان تغییر پیدا کرده که شده آلمان. و حدوداً یه پیرمردی تازه فوت شده، حدوداً 100 سال عمرش بود. اون میگفت ما کوچیک بودیم جنگ جهانی دوم آلمانی‌ها تو این روستا دور میزدن. این روستا دور میزدن. بعضیا میگن از اون زمان این روستا اسمش آلمان شده. حالا این دونو رو ما شنیدیم، حالا دیگه بقیه رو نیم. ما اینجا حدوداً بازم تا سال 90 وضعیت مردم روستا به صورت همون کشاورزی، بازم الان هم هست کشاورزی انجام میشه، چون که نزدیک شهری با توجه که یه سری زمیندارها بودن به صورت فروش انجام دادن، یکم وضعیت مالی مردم نسبت به تا قبل سال 90 بعد سال 90 یکم بهتر شده، خیلی بهتر شده. کشاورزی اینجا انجام میشه، ولی یه مشکلی که پیدا شده اینجا، زمین ها به صورت هر کشاورز قبلا 4 هکتار، 5 هکتار، 6 هکتار، 2 هکتار داشته، با توجه به کهولت سن یا فوت شدن زمین ها خرد شده، دست 7 تا 8 تا 6 تا 5 تا به تعداد حالا دیگه، چون که تفکیک شده زمین ها خرد شده، یکم بد شده وضعیت کشاورزی. اونم البته الان تو این با توجه به گرونی هایی که شده، حالا برنجم یکم گرون شده، از اون برم برای کشاورزی در سال
امکانات و اینجور چیزا، حالا وسایلی که مربوط به کشاورزی گرون شده، یکم صرف اقتصادی مردم از لحاظ کشاورزی ضعیفن از این بابت. حالا انشالله که بهتر بشه. دولت اگه حمایت بکنه، خرید بکنه برنج ها رو، کشاورز مرفه تر میشه. حالا وضعیت اینجا به جهت این که مردم یکم فروش زمین انجام دادن، یکم وضعیتشون بهتر از روستاهای دیگه فکر کنم باشه، با توجه به حریم دورش اولین روستا نزدیکترین به شهر هستیم، روستا به شهر هستیم. با توجه گفتم وضعیت اینجا، با توجه فروش زمین هایی که انجام شده، طبقات یکم از حد وسط به سمت بالا رفته میشه گفت. درصد کمی در حد پایین هستن، شاید مثلا 30% پایین، اینجوری توصیفش بکنیم 40% متوسط، 30% به سمت بالا، میشه اینجوری توصیفش کرد. خوشبختانه حالا پول ممکنه شخصیت رو تغییر بده رو بعضیا، اینجا خوشبختانه همون مردمی که بودن با توجه حالا وضعشون خوب شده، همون مردم هستن که هیچ تغییری تو وضعیت اجتماعیشون پیش نیومده. برخوردشون، کارشون، دستشون تو کار خیر هستش، حالا کمک به جایی باشه انجام میدن، از این لحاظ مشکل ندارن. حالا خوشبختانه حالا ساخت مسجد، حالا کمک به بی بضاعت ها، اینا رو انجام میدن، مشکلی از این لحاظ ندارن. از نظر بحث اجتماعی کمکی باشه به صورت مشورتی با همه مردم، اگه جای نیاز باشه کمک میکنن، مشاوره میدن، جایی باشه کمک میکنیم به هم دیگر، از این لحاظ مشکل نداریم. جایگاهی هست که مثلا حالا از پایین اومدن به سمت بالا، همون آدم ها هستن در کارها مشارکت میکنن، هر کاری باشه حالا به صورت مشارکتی شرکت میکنن، مشکلی از لحاظ اجتماعی چیزی پیش نیومده. رابطه روستاییان با کسی که میاد تو این محل، یک خصلتی اصلا گیلانه ها اینجوریه که مهمان پذیرن. روستای ما هم همینجور، برخورد خوب، برخورد مناسب با روستاهای اطراف تعامل دارن. حالا از لحاظ موقعیتی که خوب هممرز هستیم با بعضی از روستاها، میتونم اسمشونم ببرم، نزدیکیم روستاها به هم، جایی باشه کمک میکنیم، حالا هر جا باشه مشارکت میکنن. از نظر اجتماعی تغییری پیدا نکردن، یعنی برخورد مناسب دارن با هر گروه، هر کس، با شهری‌ها همینجور، کسی که مهمان میاد از بیرون استان، کلاً از نظر اجتماعی تغییری پیدا نکردن، خوبن. شغل مردم اینجا کشاورزیه، 2-3% تو صنعتن، مهندس داریم، مهندسای ساختمان، عمران، معماری داریم، 5% حدوداً. بقیه بیشتر شغل اکثرشون کشاورزیه مردم. یه جزئی کارمند داریم، حالا بیشتر خونه‌دار هستن، بیشتر زنها تو این روستا بیشتر خانه‌داریه، شغل بیشترشون خانه‌داری، همین کشاورزی. اکثر مردم شغل کشاورزی دارن، حالا به صورت باغی، حالا زراعی، برنج، سیفیجات. آمار بیکاری در این روستا خوشبختانه تا حدودی حل شده، همه مشغول به کار کشاورزی یا یه سری رو صنعت هستن. بیکاری نمیشه گفت، در حد 1% تا 2%، شاید کمتر، تا 1% فکر کنم همین حدود باشه، میشه گفت بیکاری تقریبا مشکلش حل شده است اینجا. آمار بیسوادی هم تو سال 93-94 آمار بیسوادی اینجا کلا اومده بود تو حد 0، ولی فکر کنم 3-4 نفر از سن 10 سال تا 55 سال حدود 3-4 نفر بیسواد داریم. میشه گفت حدود 10%، 8-10% روستاییان که به شهر مهاجرت کرده بودن با توجه به امکاناتی که تو روستا به وجود اومد،
معکوس داشتن، یعنی اومدن برگشت به روستا داشتن بودن 8 الی 10%. دیگه رفتن به شهر، دیگه تعطیل شد، فقط از شهر به روستا اومدن، روستایی که رفته بودن. دکترا و خدمت شما ارشد با توجه که اینجا رشته مهارتی هست، دو تا طیف در واقع هم کار داریم که از نوع تحصیلشون مختلف باشه که بتونن آموزش بدن. یک بحث عملیه که همکاری داریم که لیسانس فوفنه که دروس چرم یا کفاشی رو داره با توجه به سابقه‌ای که در فن حرفه‌ای داشته، و همینطور لیسانس صنایع چوب داریم که الان دانشجوی رشته پژوهش‌هنر ارشد. ایشون هم کارشون کار با چوبه که بچه‌ها رشته مشبک رو دارن رو تدریس می‌کنن. این دو تا همکار ما خدمتتون عرض شود که در حیطه کارگاهی و رشته تحصیلیشون هم مرتبطه فعالیت می‌کنن. همینطور یه سری دروس داریم تحت عنوان دروس انتخابی که میشه گفت کامپیوتر هست، مهارت زندگی هستش، چرم هستش که در این حیطه از همکاری تخصصی که رشته تحصیلشون به نوعی مرتبطه استفاده شد. از جمله مهندس سفری که لیسانس کامپیوتر دارن، خدمتتون عرض شود که درس انتخابی کامپیوتر رو در واقع ایشون زحمتشو میکشن. چرم همکار ما آقای ابوالقاسمی که ایشون هم لیسانس حرفه‌فن داره، چرم رو تدریس میکنه. به اضافه آقای زندی که دکترا داره، آقای یه گوشی درس مهارت زندگی رو که همون بحث آشپزی اینا هست رو با بچه‌ها کار. کلاً دو تا رشته هستش در این آموزشگاه، یکی که مشبک‌بری هست که به نوعی کار با چوب هست که تابلوهاش در واقع دو دفتر هست، می‌خواید عکس بگیرید. به اضافه رشته تعمیرات کفش. همین دو تا رشته داریم. چون در واقع مجموعه استثنایی تو شاخه متوسطه تعدد رشته خیلی نداریم. مثلا تو استان گیلان این شاید مجموعه رشته‌هایی که تو مدارس استان گیلان در واقع تدریس میشه، یه دونه مشبک‌بری هست، یه دونه تعمیرات کفش هست، دروغگری هست در پسران و حتی باغبانی کشاورزی هم جز رشته‌های متوسطه پسران هست. توی که دختران هم که هم باغبانی رو داریم، به اضافه خیاطی و رشته‌های مرتبط با رشته‌های خانم‌ها فعالیت میشه. خدمتتون عرض ویژگی این بچه‌ها اینکه دیر یاد میگیرن و زود هم فراموش میکنن و همین ویژگی در واقع میتونیم بگیم که از پذیرش این رشته‌ها به نوعی ناتوانی اینا، چون بیشتر باید باشون کار عملی کار کرد که ماندگاریشون در ذهنشون بیشتر باشه و همین خاطر این رشته‌ها رو طراحی تعریف کرد. رشته‌های تجربی و انسانی نداریم. خدمت از اونجایی که این بچه‌ها همینطور که ما قبلا لفظ کودکان استثنایی رو استفاده می‌کردیم، چند سالی تغییر نام داده، کودکان تحت عنوان کودکان با نیازهای ویژه است. اینا از نظر جسمانی هم نسبت به بچه‌های عادی خیلی ضعیف‌ترن. به همین تناسب تصمیم قطعی گرفتیم که بچه‌ها آموزش رو در منزل با توجه به وضعیت کرونا هستش رو انجام بدیم. چون بیشتر تحت
تاثیر این بیماری قرار میگیرن، سریعتر میگیرن با توجه به جسم ضعیف خودشون. به نوعی مجازی هست. حتی دروس کارگاهی رو هم تحت عنوان مشبک به تمرین کفش هم به صورت مجازی برگزار میشه. من میشه گفت که 70% این امکانات رو از طریق آموزش مجازی دارن. خدمت شما عرضم که باقی رو تحت عنوان بسته های در واقع آموزشی که در قالب CD یا فلش میشه از 2 هفته یک بار آماده میکنیم، به ولی هم میدیم که در مورد از رسانه خودشون استفاده کنن برای دیدن فیلم. که تقریبا 10% بچه‌ها توانایی ادامه تحصیل رو، نه که فضا ایجاد نباشه، نه فضا ایجاد پس ولی اینکه خودش رو بچه‌ها توانایی داشته باشن 10% بچه‌ها امکان ادامه تحصیل برایشون وجود داره. اونم تو همین رشته میتونه باشه و رشته دیگه هم ما داشتیم که مثلا درس متوسطی مثلا رفته حقوق رو در دانشگاه قبول شده. خدمت شما عرضم که صنایع چوب رو قبول شدن و رشته‌های مرتبط با صنایع دستی. گذشته این روستا در واقع روستا به معنای واقعی بود که فعالیتشون صرفاً کشاورزی بوده و از نظر بعد مالی خیلی قوی نبوده و نگاهشون در اون زمان به نوعی یک حالت ترحم درش حاکم بوده. اما جدیداً که بحث فروش زمین‌ها اتفاق افتاده، به نوعی همه از وضع مالی مقطعی وضع مالی خوبی برخوردار شدن. نگاهشون نگاه به نوعی خیلی جدی یا بگم نیست، یا به عبارتی همون ترحم درشون وجود نداره نگاهشون. خدمت شما شاید که همین واژه میتونم بگم، اون گفتنش بکنم جایز نباشه. باید که مراکز آموزشی استثنایی در واقع خیلی محدوده. این مدرسه که الان شما تشریف آوردید تنها مدرسه مقطع متوسطی استثنایی در شاخه کم توان ذهنی در رشت و بخش‌های وابسته به شهر رشت است. و مشابه همین رو هم دختران داریم که در کل میشه گفت 2 تا مدرسه متوسطه، چه پسر چه دختر، در شهر رشت و قومه که شامل خمام و سنگر و کوچستان و بخش‌هایی که دیوازار اینا میشه. به همین خاطر از این روستا فقط یک دانش آموز داریم که در این آموزشگاه در حال حاضر تحصیل میکنه و یک نفر هم به نوعی فارغ التحصیل شد. خدمت تأسیس اگه اشتباه نکنم 1346 بوده. 1346 بوده. خدمت شما در اون سالها اینجا مقطع ابتدایی عادی برای اهالی روستا بوده. دیگه الان چون دانش آموز به نوعی کم شده، مثلا ندارن یا خیلی کمه، میفرستن تقریبا مرکز شهر. در اونجایی که به نوعی این سیستم یا این فضای دولتیه، ما نمیتونیم خیلی فضا رو در اختیار اهالی روستا قرار بدیم که ازش استفاده درست بکنن، به نوعی به ما سالم تحویل بدن. به نوعی نگرانی هست. همین خاطر این فضا در اختیار اهالی روستا نیست، یا به قولی تا الان تقاضا نکردن. تقاضا نکردن یا این حیات رو فرض مثال طول یک روز هفته رو ما بدیم و اینجا ورزش انجام بدیم، فوتبال انجام بدیم، تا الان تقاضا نکردن. و مراوده منم خیلی مراوده قوی نیست با این روستا. صرف اینکه ما صبح میایم داخل آموزشگاه کارمون رو انجام میدیم و پایان وقت اداری هم تعطیل میشه، به نوعی میریم منزل.
پیگیری میکنیم، هر مشکل داشته باشه. بعضی هم مشکل فشار خونی دارن، بعضی رو دیابتی دارن، اینا رو ما میاریم اینجا مراقبت رو میکنیم. هر ماه باید یه بار دکتر رو 3 ماه دکتر میبینه، هر ماه ما میبینیم کاراشون انجام میدیم، ولی خدمات خاصی ما براشون انجام نمیدیم، اونا اداره براشون انجام میده دیگه. بالاخره ما از وضعیتشون خبر داریم دیگه. خدای نکرده اگه مشکلی هم تو روستا هم یه مشکلی باشه فوراً به ما اطلاع میدن، ما در اسرع وقت به دادشون میرسیم، تا جایی که توان داریم بهشون کمک میکنیم. خب از نظر چیزم بگی، احتیاطم بگی، احتیاط اینجا خب خیلی بچه‌ها احتیاط دارن، ولی تک تکشون من نمیشناسم، میدونم. الان خب این همسایه‌مون هست الان اینجا بود، خانمش پسرش احتیاط داره، اون یکی خانمه پسرش احتیاط داره، ولی خب نمیشه هیچ کارش کرد. ما فقط آموزش میدیم، به جز آموزش صداشون میکنیم اینجا براشون کلاس برگزار میکنیم، خودمون آموزش میدیم، خانم دکتر آموزش میده، مامامون آموزش میده. کار ما فقط همینه، به جز آموزش کار دیگه ای نداریم. این هم وضعیت بهداشت ما، چون جمعیت ما کمه، ما 380 نفر اینا جمعیت داریم، به خاطر اون مردم زیاد اینجا مراجعه نمیکنن، چون حاشیه شهریم دیگه. واقعا اینجا آلمان یه روستایی هست، روستا نیست، حاشیه شهره، بیشتر به شهر نزدیکه، مردم بیشتر به شهر مراجعه میکنن نسبت به اینجا میان باید دفترچه روستایی میرن، خان دکتر مهر بزنه، ما ارجاع میدیم. کسای دیگه هم باید بیان، مثلا زنای باردار داریم، ما مراقبتشون انجام میدیم، واکسناسیونشون انجام میدیم، کارهای دیگه که داشته باشن، هر چی خدمات باشه ما براشون انجام میدیم دیگه. والا از نظر کمیت کیفیت اینجا بهتر چیز کمی نداریم، ما حالا خدا را شکر داریم اینجا میگذرونیم دیگه. حالا فعلا نمیدونم بعدها دیگه چه باشه، چون میخوان اینجا رو جمع کنن، روستای خیلی کوچیکیه، میخوان اینجا رو جمع کنن، جمعیتش کمه. حالا ببینیم بعداً چه میشه. دید مردم به بهداشت خوبن، چون خب ما براشون خدمات انجام میدیم. اگه خانم بیاد فشارش بگیریم خیلی مثلا تشکر میکنن، دست شما در نکنه فلان، بالاخره خدای نکرده ما میگردیم محل، میگردیم یه بیماری خاصی باشه، مثلا سل باشه، سرطانی باشه، خدای نکرده بیماری دیگه باشه، ما خودمون پیگیری میکنیم، بهشون مثلا کار میکنیم دیگه، براشون یه کارهای براشون انجام میدیم، بعدن ارجاع میدیم به مراکز بالاتر. کسی بیاد اینجا سرفه داشته باشه، تب داشته باشه، بدن درد داشته باشه، ما اینا ارجاع میدیم به مراکز بالاتر، میدیم مرکز 6 که خود مرکز خودمون اونجا هست، خودشون بقیه کارا رو خودشون انجام میدن، خودشون تست میگیرن، اگه مثبت باشه بقیه افراد خانوادهشون ما دوباره بازم باید بدیم، همشون رو ارجاع بدیم برن که تست انجام بدن، نباشم که نباشه دیگه، سری سالم بشن. اینجا فقط یه مشکل آب داریم که اینجا خب آب شهر نداره، ولی خب آبش بو میده دیگه، بالاخره از نظر بهداشتی خوردنش مساعد نیست، درست نیست، ما از آبش واسه خوردنش استفاده نمی کنیم. و اینا اینجوری خونه بهداشت ما خدا رو شکر چون تازه ساخته مشکل دیگه نداریم ما اینجا. اینترنت هم اشاره کرده بودیم. آره دیگه میگم که اینترنت اصلا کلا آنتیندهی آلمان خرابه، آنتیندهیش خوب نیست. آره اینترنت که ما نداریم، اینترنت الان مثلا من می‌خواستم با اینترنت جمعیت رو در بیارم به شما مثلا بگم نتونستم، چون اینترنت ما خرابه، هر لحظه نت نداریم. خب الان شما بخواید اینجا زنگ بزنید، تلفن بزنید، حرف بزنید نمیتونید، باید برین سر کوچه اینور اونور تا بتونید. آنتیندهی اینجا ضعیفه، خیلی کلا آنتیندهی ضعیفه. اینجا مریکومی در سال شاید 2 تا 3 تا بیشتر مردمی نداریم، زاد و ولدن، چون جمعیتمون جمعیت پیر، اینجا جوان نداریم، جوان خیلی کم داریم، چون جوان ها اینجا زندگی نمی کنن، جوان ها از اینجا رفتن. ولی خب در سال شاید 2 تا تولد داشته باشیم، فوقش 3 تا تولد داشته باشیم، اینجوریه تولد. اینجا مثلا ما که اینجا هستیم ما بهوزیم، تخصص نداریم که ما درمان، ما پیشگیری میکنیم، درمان ما نمیکنیم، کار ما پیشگیریه، بعد از پیشگیری درمانه. هدف اصلی ما که اینجا انجام میدیم، ما واکسناسیون انجام میدیم، زن باردار مراقبت میکنیم، بعدش هم که محیط انجام میدیم، حرفه‌ای انجام میدیم، کارهای ما اینجا خیلی زیاده، یه بهوز خیلی کارا رو انجام میده. بعدش هم که هیچی دیگه، خب این اطلاعات ما همین که به مردم میدیم، اطلاعاتی که ما خودمون داریم به مردم میدیم،
خب کارهایی که ما واسه مردم انجام میدیم همین کارن، کارهای دیگری هم هرچی باشه باید ارجاع بدیم به خان دکتر براشون انجام بده تا بدن مراکز بالاتر. چیزی که نداریم، برنامه ما، هدف ما همین پیشگیریه، هیچی. ما برنامه ما رو مثلا اینجا گذاشتن تو هر روستایی یه بهورز گذاشتن به الان که شده مراقبین سلامت. ما هدف ما پیشگیریه دیگه، پیشگیری. اول ما پیشگیری میکنیم، بعدن دکتر درمان میکنه یا جاهای دیگه میرن درمان انجام میدن. فقط آموزش کار ما، هدف ما آموزش و پیشگیریه. دست هم میذاشتن میبردیدن میگشتن یکی دست کی یه بازی بود حسن باله اونا را انجام میدادن اوقاتی که عدد غربا بوده تا غرب سرکان بوده. برحال خوشحالم بوده. مدار بوده یه مقدار اربان رایتی بود، مالکا بودن. مالکان هم که بیشتر یعنی نبوده، 9% فشار می آورده و بیشتر بودن. وقتی دستشون از این زمینه کوتاه شد، کشاورزی یه مقدار نفسش آورد بالا. نفس کرد، جان گرفت. حالا هم که معلوم. عزاداری ها چطور بود؟ عرض کردم عزاداری های خیلی بسیار خوبی میگرفتن. کار نیشا و این چیزا رو وقتی تمام میشد تو همون مسجد 10 روز ما پدران ما روز می آوردن. حالا دیگه بندی خدا دوست ندارم مسجد بود. جشن عروسی که کسی میخواست عروس ببره خونه داماد بشه، همسایه ها مجمع توش همه چیز میگذاشتن، مغزگردو، مرغ و زردچوبه و فلفل و چی همه چی را میذاشتن، یک کمکی باشه برای خانواده داماد. این رسم رسوماتش. الان اون رسومات نیست. الان باید دعوتنامه بفرستی آیا اومد یا نیامد. ولی اون زمان همون مردم جمع میشدن تو عروسی ها، تو عزاها. واقعا جدا عزاهای خوبی میگرفتن، یعنی عقیدهشون خیلی عالی بود، بالا بود. اینجا بقیه را خود کنید. خیلی بشه خرافات نیست، واقعیت. جن و اینجور چیزا واقعیت داره. بگم توضیح قرآن میدیم هم که اومده یه ذره اینجا اینجوری نبوده، جنگل بوده، خرابه بوده. هر 1 کیلومتر 2 کیلومتر یه میخونه بود. اینجوری که نبود. بافت قدیمش اینجوری بود، اما جنگل خرابه بوده اینجا. هر موجودی دلت میخواست اینجا بود. ولی حالا دیگر تقریبا وصل شده به برسال، ساخت سال به اینجا چیزا زیاد بود. خوراکیه اون زمان خیلی عالی بود، بسیار خوشمزه. مردمش هم بسیار آدمای به از شما نباشند، آدمای منصف و خوبی بودن و هم دیگر کمک میکردن، میرسیدن. ظرف یه روز برای یه بندی خدا جمع میشدن، خانه درست میکردن با گل و کا
غروب تحویل میدادم این بندی خدا. حالا نیم ساعت بهت کمک نمیکنن، 10 دقیقه هم حالا کمک نمیکنن، نمیتونن هم بکنن. ولی سابق اینجور نبود، همبستگیش زیاد بود، احترام و عزت زیاد بود، وجه و حیا خیلی بالا بود. رفتن مراسم‌های عزا، عروسی، غذا خاصی اینجا داره، مثلا شیرینی خاصی، نون خاصی در قدیم؟ نون بله، نون گندمی، یعنی این برنج خورده را آرد میکنیم، یه نونی درست میکنیم گندمی میگیم بهش. یه نونم هست کشتا، اونم درست میکنن. حلوا درست میکنن با شیره، حلوا درست میکنن با شکر و با شیرگاب. ماستبندیشون هم خیلی کیفیتش بالا. ذات قبل داشتم همون رو فروختم دیگر، یکی داشتم دیروز فروختم، تمام مشکل نمی صرفه، با صرفه نیست. بقیه داستانه را خودتون بهتر میدونیم. این مسئله قدیم این مردم یه مقدار تنگ دست بودن، الان بهتر بود تنگ دستیشون، ولی خوشحال بودن، شاد بودن. شبها میرفتن خونه هم دیگر شب نشین تا ساعت 1-2 می نشستن داستان و نقل و اینجور چیزا میگفتن. حالا برادر خونه برادر نمیره، برادر سالی یه مرتبه روز عید برن عیدت مبارک و سلام شد تمام. امر دیگر باشه. سایل زندگی که امروز هست اون زمان نبود، یخچال نبود، اینجور تجملات نبود، حسیر بود، حسیرهای تازه می بافتن، دور اتاق را با حسیر دفراز می کردن. لباسشون هم اینجوری نبوده، بیشترشون پشمی بوده، چوغان هم می بافتی، هم شلوار هم اون چیزا. اونی که یه خورده وضعشون بهتر بود، یه مقدار وسایل زندگیش بهتر مرتب‌تر بود. اونی که نبود همون مشهوای گیلی بود، سوپار، قاشقای چوبی، همون چیزا. بهتون ارباب میگن. سلام علیکم. سلام. مال منه. اسم خوشبقالی بره دارم. از اون کوچیکی اونطوری که پدر مادرم گفتن به اصطلاح یه مداد بچه قشنگی بوده، از روی دوست داشتنی اسم اونو گذاشتن ارباب. همون ارباب پا گرفته، پدر مادرم داره میاره. سخت همیشه بشید داره. بابای من باید شکست نفسی میکنه، پدر بزرگی من ارباب اینجاست. نه اون اسم دیگه رو بابای منم بود. آها. پدر من راست میگه، اینجا مالک بوده تقریبا، خورده مالک بودن. اینجا چون این محل دو اربابی بوده در گذشته، یک طرف ارباب پدر بزرگ من بود، یک طرفش هم بیا آقای دیگه. اینا بیشتر بر اساس روابطشون درگیری و زد و خورد بوده، میدونین، تصرف زمین و اینها. خب اینجا بومیا بودن، اربابی که اینجا بود از بیرون بود، یه عده‌ای نمیتونستن تحمل کنن یه ارباب از بیرون بیاد اینجا پادشاهی کنه. یه دسته طرف پدر بزرگ من بودن، یه دسته هم اونا. به هر حال این بومیا موفق شدن که اونا رو بندازن از اینجا بیرون. رعیت‌های همون ارباب زمینای اینجا رو تصاحب کردن. زمینای اینجا رو تصاحب کردن. زندگی هم به همین منوال بوده. اینجا دعوا و درگیری خیلی وقتا اتفاق می‌افتاد. کت خدامانیشی هم بوده که 4 تا دیستریکت بشینن مشکلات رو حل کنن.
بعدش هم این دوتا اربابا نفوذ داشتن که خارج از روستا تو شهر تو ادارجات با اعمال نفوذ کارشون رو پیش می‌بردن. می‌دونی؟ قبلا شیوا به همین. آره قبلا شیوا به همین ترتیب بوده. در همین حال. Vous allez bien, Monsieur Legrand? Les jours fériés, vous allez vous promener à la campagne, même les jours de pluie. مشکلات این روستا از دید خود مردم که گفتگوهایی رو انجام دادم به این شکل بود که میتونیم به 3 بخش تقسیم کنیم که بخش اول مشکلات محیطی این روستا هستش که میتونیم اشاره کنیم به نارسا بودن شبکه برقش و همینطور معابر نامناسبی که در این روستا وجود داره و همینطور بوی نامطلوب فاضلا که به دلیل وجود حالا لوله‌های فاضلاب شهری هستش رو میتونیم در این بخش اشاره کنیم. در بخش دوم که مشکلات اقتصادی هستش میتونیم اشاره کنیم به کمبود آب کشاورزی در فصول گرم سال در این روستا و همینطور اینکه مردم این روستا در بخش کشاورزی درآمد مناسبی رو ندارن. و در بخش پایانی که مشکلات اجتماعی هستش میتونیم اشاره کنیم به نبود مراکز و امکانات فرهنگی و همینطور نابهنجاری‌های فراوانی که در این روستا وجود داره از جمله اعتیاد و همینطور درگیری‌هایی که در این روستا به شدت فراوانه. همونطور که دهیار روستای آلمان اشاره کردن اینکه روستاییان این روستا تمایل خوبی رو برای مشارکت در جهت توسعه روستایی دارند که میتونیم اشاره کنیم به ساخت مسجد، ساخت دهیاری، همینطور ساخت مدرسه و برخی معابر این روستا که از طریق اهدای زمین از خود مردم این روستا انجام شده و همینطور برای لایروبی رودخانه روستای آلمان به صورت داوطلبانه از سوی مردم این روستا انجام شده و نه از طریق سازمان‌های رسمی.
ای بو خفته ده هرچه بیده ای خواب بود او شیرین خواب چینه آبو تب داشتی اویده بگو و گو هزیان بود افسانه بو زنجیر جان بود ساکارم روزگار نقش و نگارم خواب سراب ای بخفته ده هرچه بیده خوابو او شیرین خواب چینه